خردمند، دل از دیدار دلبر شاد و خرسند، که با بانگ بنان و نام ایران شد دو چشمم ز شور عشق گریان. چو دلبر شور اشک شوق را دید، به شیرینی ز من مستانه پرسید. بگو جانا که معنای وطن چیست، که بی مهرش دلیگر هست دل نیست. به یمن عشق در ناب سفتم، و در وصف وطن اینگونه گفتم. وطن خاکی سراسر افتخار است، که از جمشید و از کی یادگار است. وطن خاک اشو زرتشت جاوید، که دل را میبرد تا اوج خورشید. وطن یعنی اهورا خواندن دل، به آیین اهورا ماندن دل. وطن تیر و کمان آرش ماست، سیاوش های غرق آتش ماست. وطن نقش و نگار تخت جمشید، شکوه روزگار تخت جمشید. وطن فردوسی و شهنامه اوست، که ایران زنده از هنگامه اوست. وطن منشور آزادی کوروش، وطن جوشیدن خون سیاوش. وطن آوای رخش و بانگ شبدیز، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن گردآفرید رزم دارد، چنان تهمینه یار بزم دارد. فریدون را فرانک ها بیارند، که با ضحاک ها در کارزارند. وطن یعنی آوای رخش و بانگ شبدیز، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن شوش و چغا زنبیل و کارون، عرض زاینده رود و موج جیهون. وطن در هیهی چوپان کرد است، که دل را تا بهشت عشق برده است. همان کرد سرافراز وطن دوست، که صدها کاوه در هر سنگر اوست. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن شکاری. وطن یعنی بلوچ با صلابت، دلی عاشق نگاهی پر مهابت. ز عطر خاک میهنگر شوی مست، کویر لوت ایران هم عزیز است. وطن یعنی بلندای دماوند، ز قهر ملتش ضحاک در بند. نظامی خوش سرودان پیر کامل، وطن باشد تن و ایران ما دل. مرا نقش وطن در جان جان است، همان نقشی که در نقش جهان است. در این میهن دو سیمرغ است در سیر، یکی شهنامه دیگر منطق و طیر. یکی من را ز دشمن میرهاند، یکی دل را به دلبر میرساند. وطن آوای جان شاعر ماست، صدای تار بابا طاهر ماست. وطن یعنی تو و گنجینه راز، تفعل از لسان الغیب شیراز. وطن یعنی درفش کاویانی، سپید و سرخ و سبزی جاودانی. وطن یعنی صدای شعر نیما، تنین جان فزای موج دریا. وطن یعنی تجلیگاه ملت، حضور زنده آگاه ملت. کنون ای هموطن، ای جان جانان، بیا با من بگو پاینده ایران. بگو پاینده ایران، پاینده ایران، پاینده ایران. اجازه میفرمایید شاعر این شعر منم. چه افتخاری دارد که دختر عزیز من با این احساس زیبا در کنار آرامگاه یعقوب لیث با حضور استاد شاهنامه شناس استاد دکتر جنیدی این شعر رو میخونه. من اجازه میخوام، از ته دل اجازه میخوام.